سلام، احوال شما چطورین؟ خیلی وقته که ویدیوی بلند براتون ضبط نکرده بودم. اومدیم پر انرژی بریم روی یه مسئله بسیار مهم کار کنیم که مربوط به تفاوت جابجایی، مسافت طی شده، تندی، سرعت و حرکت یک نواخت و حرکت شتابدار با ذکر یک مثال. اگه میخوای درس حرکت شناسی رو از ابتدا خوب یاد بگیری تو این ویدیو با من همراه باش. لایک و کامنت و سابسکرایب هم فراموشتون نشه. مرسی. در مبحث حرکت شناسی اولین چیزی که باید بدونیم تفاوت مسافت طی شده و جابجایی. توی ویدیو کوتاه من اینو با حرکتی که پنی داشت براتون ضبط کردم و نشون دادم. میتونید قبل از اینکه اینو بخواید نگاه کنید اون ویدیو رو ببینید و بعد بیایید سراغ این که بهتر مبحث رو درک کنید. در مورد مسافت طی شده میگیم قدم هاییه که شخص بر میداره، یا درست اون اگر فرض کنین مسیر شما مسیریه که رد پاهاتون میمونه، مثلا یه مسیر خاکی یا برفی که جای پاهای شما دقیقا روی اون میمونه، شمارش قدم های شما، یا اگر فرض کنین با یه متر اون مسیر رو بیاین بررسی کنین، اندازه گیری کنین، میشه مسافت طی شده. یا مثلا کیلومتر شمار اتومبیل شما دقیقاً مسافت طی شده ای که شما دارین انجام میدین و طی میکنین رو براتون اندازه گیری میکنه. این در مورد مسافت طی شده است. اما در مورد جابجایی در واقع برعکس به طور کامل. شما اصلا به مسیر حرکتتون کاری ندارین، اینکه از چه طریقی این مسیر رو طی میکنین اصلا برای ما مهم نیست تو جابجایی. فقط تنها چیزی که مهمه اینه که نقطه شروع حرکت به پایان حرکت اتصال داده بشه با یه بردار که نشون بده ابتدا و انتها کجاست و همیشه انتها با یه فلش مشخص بشه. مسافت طی شده رو تو کتاب علوم بچه‌ها با ال نمایش میدن و واحد همشون متره، یعنی چه جابجایی چه مسافت طی شده واحد هر دو متره. اما جابجایی یک کمیت برداریه، همونطور که پای تخته میبینیم من روش که فلش گذاشتم، یعنی این کمیت علاوه بر مقدار راستا و جهتش هم خیلی مهم میشه. حالا وقتی شما تفاوت این دوتا رو فهمیدید، حالا مثلا با همون مثالی که من برای شما قبلا گفتم، اگه بخوام اینجام دوباره بگم، اگه این نقطه شروع باشه و این نقطه پایان دقیقاً مسیری که شما طی میکنین تا برسید به نقطه B میشه مسافت طی شده. اما در مورد جابجایی با یه بردار من شروع حرکت رو به پایان وصل میکنم. فرض کنین آ شروعه و بی پایانه. دلتا ایکس من که یه برداره میشه جابجایی. میبینین معمولا بچه ها جابجایی از مسافت طی شده کوتاه. اینم به عنوان یه نکته مهم برای بچه های فیزیک آسان که همیشه اگر بخوایم مقایسه کنیم این دوتا رو، دلتا ایکس کوچیکتر از ال گاهی میتونه مساوی هم بشه. حالا اون باهوشا به من بگن، کامنت بذارن کی میتونه مسافت طی شده و جابجایی برابر باشه، ببینم چند نفر اینو خوب درک کردن. وقتی که شما این دوتا مسیر رو تفاوتش رو خوب فهمیدید، مسافت طی شده و جابجایی، حالا میتونید راجع به تندی و سرعت و تفاوت اونا صحبت کنید. اگه دقت کنین پای تخته تندی رو با وی نشون دادم، سرعت هم با وی. فقط تنها تفاوتش اینه که برای سرعت من اومدم بردار گذاشتم، برای تندی نذاشتم. عین کاری که برای جابجایی و مسافت طی شده انجام دادیم. بچه‌ها پس اینجا هم تندی رو اگه بخوایم پیدا کنیم باید مسافت طی شده رو به مدت زمان حرکتمون تقسیم کنیم. واحد میشه متر بر ثانیه، یعنی چه مسافتی در چه مدت زمانی طی شده. این میشه تندی حرکت ما. ولی اگه من سرعت رو بخوام، میگم سرعت براش مهمه که چه جابجایی در طول چه زمانی داره انجام میشه. یعنی یه کمیت برداری رو دارم به واحد زمان تقسیم میکنم.
دوباره همون واحدو داره، یعنی واحد سرعت و تندی هر دو متر بر ثانیه است. اگر یه زمانی کیلومتر بر ساعت یا واحدهای دیگه به شما داد، شما حتما باید تبدیل واحد کنین. میدونین کیلومتر بر ساعت برای اینکه بخواد بشه به متر بر ثانیه تبدیل بشه باید تقسیم بر 3.6 بشه. دلیلش رو میتونم براتون حالا بگم که چرا، ولی فقط اینو بدونید و این تبدیل واحد رو حتما یاد بگیرید چون تبدیل واحد مهمیه. پس ما گفتیم تندی میشه ال به روی دلتا تی، سرعت میشه دلتا ایکس به روی دلتا تی. این دوباره کمیت برداریه، این یک کمیت نرده‌ایه. حالا اینا بچه ها برای زمانی که شما میگین حرکت من حرکت یک نواخته، یعنی با سرعت ثابت انجام میشه، مهمه که بدونین تفاوت این حرکت حالا با حرکت شتابدار چیه. وقتی ما میایم راجع به کمیت برداری و نرده‌ای حرف میزنیم، پس مهمه بدونیم که اگر سرعتمون میگیم میخواد حالا تغییر کنه، فقط مقدار یا اندازش نیست، میتونه جهت راستاش هم تغییر کنه. مثلا فرض کنین اگر شما دارید روی یک مسیر دایره‌ای شکل با مقدار تندی ثابت حرکت میکنین، سرعتتون دیگه ثابت نیست، چون دائما توی این مسیر شما دارین تغییر جهت میدین. وقتی جهت مسیر تغییر کنه یعنی سرعتتون یکسان و ثابت نیست، پس حرکت شما حرکت یک نواخت نیست، میشه حرکت چی؟ شتابدار. به حرکتی میگیم حرکت شتابدار که در اون سرعت عوض بشه. سرعت 3 تا کمیت داره، یا مقدارش عوض میشه، یا راستاش و یا جهتش. حتی ممکنه شما مثلا در یک مسیر افقی گاهی به سمت شرق و گاهی به سمت غرب حرکت کنین. این نشون دهنده اینه که سرعت شما داره تغییر میکنه چون جهتش داره عوض میشه. و اینا رو براتون گفتم. حالا میخوایم بیایم روی یک مثال ساده اینو برای شما بررسی کنیم. میگه فردی که مسیری همونطور که تو شکل میبینیم براتون کشیدم، از نقطه آ داره به نقطه بی میره، مسیرش رو تغییر میده. آیا مسافت، اولا شما بیایم مسافت طی شده و جابجاییش رو پیدا کنیم، بگیم برابر هست یا نه، و بعد تندی و سرعت اونو به دست بیاریم. من اولین کاری که میکنم میگم مسیر حرکت من فرض کنین از نقطه آ تا او به فرض باشه 3 متر، اینجا از او تا بی هم 3 متر باشه. میگم جابجایی نقطه شروع و به پایان اتصال میده، این میشه دلتا ایکس که من باید مقدارش رو پیدا کنم. از اونجایی که این زاویه قائم است از قضیه فیثاغورس استفاده میکنم، یعنی میگم رادیکال 3 به توان 2 وتر ما مجهول به علاوه 3 به توان 2 9 به علاوه 9 میشه 18. پس جابجایی من میشه در واقع رادیکال 18 یا به عبارتی 3 رادیکال 2 متر بر متر در واقع. حالا اگه من سرعتش رو بخوام پیدا کنم طبق فرمولی که هنوز پای تخته دارید میبینید، 3 رادیکال 2 که جابجایی منه باید به زمان حرکت من تقسیم بشه. باید مسئله به شما بگه مثلا این جابجایی فرض کنید در مدت 1 دقیقه داره اتفاق میفته. حتما دقیقه رو میایین به ثانیه تبدیل میکنین، میگین هر دقیقه معادل 60 ثانیه است و بعد ساده میکنین. 3 رو با 60 که ساده کنین شما سرعتتون رادیکال 2/20 متر بر ثانیه به دست میاد. فرقش با تندی اینه که اگر شما بخواید تندی رو پیدا کنید توی این مسئله، کافی او آ و او بی که 3 به علاوه 3 هست رو جمع کنین. 3 به علاوه 3 میشه 6. گفتیم مسیر حرکت یا قدم هایی که شخص برمی داره. پس تندی من اینجا مساویه با ال به روی دلتا تیه، یعنی 6 به روی همون زمان 60 1 دقیقه یا 60 ثانیه که مساوی میشه با 1/10 متر بر ثانیه. در عین سادگی مسئله که امروز عنوان شد به شدت مسئله مهم و بیسیک در واقع تو فیزیک، پایه و اصل حرکت شناسیه.
امیدوارم با تکرار و دیدن این ویدیو برای چندین بار به خوبی مشکلات شما تو زمینه حرکت شناسی حل بشه و براتون مفید باشه. لایک و کامنت و سابسکرایب فراموشتون نشه. متشکرم. خدا نگهدارتون.